خاکدایی چیکار کردین همه اینجا رو بوی وایتکس برداشته دیگه من دارم خفه میشم. آخه دایی میگی من چیکار کنم؟ آقا جون خیلی رو نظافت حساسه. تو این هفته یه جاهایی از خونه رو داریم تمیز میکنیم که اصلا تو سند قید نشده بود. الهی جزه جگر بگیری کرونا. خاکدایی میگن این موج دوم کرونا خیلی یاغی تر شده، چیکار باید بکنی؟ راستش از این مسئولین نظام که آبی گرم نمیشه. به نظرم فعلا سیر زیاد بخوریم که کسی سمتمون نیاد تا ببینم چه خاکی به سرمون بریزیم. یعنی کرونا قصد نداره اینجا بره؟ دایی به قول آقا جون که به شوخی میگفت الان خود کرونا هم تو محاصره آخوندا گیر کرده نمیتونه در بره. اگه با هواپیما بره با موشک سپاه سقوط میکنه، با قطار بره از ریل خارج میشه، با اتوبوس بره چپ میکنه، با کشتی بره با موشک غرقش میکنن. حالا فهمیدی چرا نمیره دایی؟ خاکدایی پس چرا این مسئولین نظام همش وعده میدادن از کرونا عبور میکنی؟ ارباب پدرشون راست میگفتن دایی، فقط به جای عمودی داریم افقی عبور میکنیم. بابام دیشب میگفت تو این مملکت اگه شانس بیاریم از کرونا در بریم، زلزله و سیل و تورم و آلودگی تو نوبت بعدی نشستن دارن لهله میزنن تا خدمت هممون برسن. دایی بابات حق داره. از بابت خدمات این آخوندا الان تنوعی که واسه مردن تو ایران هست واسه خوشگذرونی تو کل دنیا شب نیست. دیگه خود ملائکه هم هنگ کردن دایی. آخه تو جهنم اینقدر عذاب وجود نداره. راستی خاکدایی سرنوشت اون دستگاه کرونایا به سپاه چی شد؟ هیچی دایی. احتمالا الان تو اتاق پاسدار سلامی رو در قابل مجنون تافتون میپزن، تو گودیش هم تخم مرغ نیمرو میکنن. انتظاری داری ایتام از اینا با؟ خب دیگه کام بیست. اگه خبرترین داری بخون ببینم باز چه پرت و بلایی اینا گفتن. الان بخونم خاکدایی. ترسناکترین خبر کشف واکسن کرونا، مخبر رئیس ستاد اجرایی فرمان امام گفت واکسن ضد کرونا توسط همکاران ستاد ما با موفقیت تست حیوانی خود را پشت سر گذاشته و همکنون در حال آماده سازی تست انسانی هستیم. دیدم یه مدت بسیجی یا آخونده حوزه پیداشون نیست، نگو بردنشون واسه تست حیوانی. خاکدایی من الان هنگ این خبرم که ستاد اجرایی فرمان امامشون چه ربطی به واکسن کرونا داره؟ دایی وقتی سپاه کرونا یاب میسازه خب ستاد اجرایی فرمان امامشون هم واکسن کرونا تولید میکنه دیگه. الان خطر واکسن ستاد اجرایی فرمان امامشون از خود کرونا هم بیشتره. یعنی چی خاکدایی؟ یعنی از این به بعد دو نوع قربانی کرونا داریم، یکی قربانیان کرونا، یکی هم قربانیان واکسن کرونا. دایی بریم پیش آقا جون ببینم دیگه کجاها رو باید تمیز بکنیم.